قابلمه رو پر از آب میکنیم و اجازه میدیم که آب جوش بیاد. بعد از اینکه آب جوشید مقداری نمک به آب اضافه بکنید. 2 بسته نودل رو من به آب اضافه میکنم، حدود 200 گرم هستش. دوستان اینا رو من اضافه نمی کنم چون خودم ادویه‌جات مخصوص به خودم رو میزنم، ولی اگر دوست داشتید میتونید اضافه کنید. نودل ها رو میذاریم که تا 90% توی آب پخته بشن. خب من شعله رو خاموش کردم. نودلمون تقریبا تا 90% پخته. نودل رو آبکش میکنیم. برای اینکه نودل بعد از آبکش کردن به هم نچسبه مقداری روغن بهش اضافه میکنیم و کنار میذاریم. برای درست کردن مایمون مقداری روغن میریزیم داخل تابه یا قابلمه یا وک، هیچ فرقی نمیکنه. پیازامون رو اضافه میکنیم، سرخ میکنیم تا طلایی بشن. معذرت میخوام، تا نرم بشن. دوستان بعد از اینکه پیازامون مقداری نرم شدن بقیه مواد رو اضافه میکنیم. سیر رنده شده رو اضافه میکنیم. کلم خلالی شده رو اضافه میکنیم. پیازچه و یا تره فرنگی رو اضافه میکنیم. مقداری تفت بدین یه کمی نرم بشن. مقداری که نرم شدن حرارتتون رو کم بکنید. سس قرمز رو یا همون سس تند رو اضافه کنید. سس سویا رو اضافه کنید. دوستان مقدار اضافه کردن این سس ها کاملا بستگی به ذائقتون داره. مقداری نمک خیلی کم چون سس سویا خودش شوره. مقدار کمی فلفل سیاه. ادویه های دیگه هم اگر دوست داشتین طبق ذائقه میتونید اضافه کنید. ذائقه معذرت میخوام. مواد رو مخلوط کنید و در این مرحله نودلمون رو به مواد اضافه میکنیم. و نودل رو با مواد دیگه مخلوط میکنیم. بهتره که با 2 تا قاشق این کار رو انجام بدید تا راحت تر نودل مخلوط بشه. این نودل خیلی طعمش لذیذ هستش، حتما امتحان کنید. بر حسب سلیقتون میتونید مواد و یا سبزیجات دیگه مثل فلفل دلمه ای، فلفل سبز و غیره اضافه کنید. و به همین آسونی این نودل خوشمزه آماده سرو هستش. از حرارت برمیداریم و سرو میکنیم.